آه پیدا نه دنبال این میگه اصلا سردته؟ آره یکم نه اینجا یکم سرد آخه ما تمرین کردیم قبلش الان یکم عرق داریم بخاطر هم یکم سرد میگه چندمین فصل حضورت تو پرسپولیس؟ فکر میکنم هشتمین هشتمین یا نهمین دقیقا 92 سال اولم اولا اینکه بگم خیلی خوشحالم کنار آقا سید بازی کنم هرچی دارم از آقا سیده و اینکه یه دروازه‌بان خیلی خوب امسال بهمون اضافه شده که واقعا نشون داده تواناییاشو ایشالله تو تیم ملی هم دعوت بشه و اینکه یکی از مورد اصلی تو جام جهانی باشه چون واقعا حق بشه با مزه زیاد داریم ولی بخوام یه نفر رو بگم بکنم مهدی شیری با مزه خدا رو شکر جو تیممون خیلی خوبه همه با هم اوکییم اینجوری هم نیست که با یکی خیلی صمیمی باشی یا همه با هم اوکی مشکلی نیست تیممون هم اتاقی تو بازی آسیایی حامد لک بود خب بیشتر الان بازی آسیایی بودم با حامد لک بودم ولی خب با اکثر بچه‌ها دوستم آره با همه شد اخ نمی‌کنه کی حامد نه خیلی بچه خوبیه آره فوق‌العاده است بله بله مهربون فوق‌العاده است دروازه پرسپولیس چه خبره؟ شکی نیست دیگه همه میدونن دیگه رکوردم زد دیگه فکر کنم 8 کلین شیت هم شکوند و اینا خب خدا بهش که ان شاءالله تا آخر فصل ادامه داره باشه مهم اینه که جلوی من کمپانی داره واسه الله مگه من خرج نکن ترین کیه؟ خرج نکن فکر کنم اسنورم بهتره اینم زیاد داریم اسنورم بهتره یه خطای علکی گرفت آقا ما یه لحظه رد داد یهو زدم سر خودم بعد شب رفتم هتل من هتل میمونم بعد دیدم همه جا گذاشتن یهو مثلا خطو میگیر به قرآن همونجا سرم درد گرفت تو بازی اصلا نفهمیدم حرکت انجام دادم کلیپ رو دیدی؟ بله میتونی یه تیکش رو بخونی؟ نه چی میگه؟ میگه آرمانم یا هارمانم؟ هارمان دیگه آرمانه میگن فقط اون میگه هارمانه ما باید بگیم آرمانه ها؟ حالا میگیم دیگه من نشنیدم تکسیم خب باشه از ریاکشنت مشخصه که نشنیدیم کاملا معلوم میشه حامد اگه حسین مت گل به خودی بزنه بعد بازی چی بهش میگی؟ خواسته من امتحان کنه خواست امتحانت کنه حالا برعکسش اگه حامد مصدومت کنه چی؟ نه بابا یه بار ما با هم دیگه برخورد داشتیم من یه هفته خونه نشین شدم چهار سرم پاره شد بازی با ماشین زدیم نه اشکال نداره هر اتفاقی بیفته حامد بزنه شنن شما یه تیمی و سعید آقایی میتونی توی یه جمله یا توی یه کلمه تعریف کنی؟ توی یه کلمه عصبی دیگه اصلا یه هو رد میدم اصلا یه اون میگیره مولا ولی یه ثانیه هستیه حامد من به حامد چه چی؟ مارادونا بچه ها میگفتن حسین کنانی خیلی دست و دل بازه حسین کنانی نمیدونم حسین شاید خیلی تلاش کردیم خیلی جنگیدیم که به این جایگاه برسیم فینال همیشه کار سخته فکر کنم الان دیگه نزدیکترین چیز و بهترین و بزرگترین آرزو همین بازی فیناله به نظر من آرزوی هر فوتبالیست بتونه فینال آسیا بازی کنه و اصلا من میگم دیگه بدشانسی بزرگ من بود و همه چی واقعا هر دوست دارم همه چی رو بدم فینال آسیا باشم و بازی کنم ببریم بازی رو من فکر میکنم به تنها حسرتمون اینه که این فینال دوباره درفت و برگشت برگزار نمیشه و از حمایت هوادارمون برخوردار نیستیم متاسفانه من بازی برگشت فینال قبلی رو نبودم همینجا قول میدم به همه هواداره پرسپولیس که به بهترین شکل بازی پایان میرسونیم و انشاءالله بتونیم جامعه رو تو دسته آسایید میدیم تلاش میکنیم این قول رو به هوادارمون میدیم که کاری که میتونیم بکنیم جنگیدنه امیدوارم که بتونیم تلاش بکنیم بجنگیم برای یه روز سخت
همه هم دوست دارن یه اتفاق خوبی برشون تو این بازی بیفته. حالا گل زدن یه طرف و به نظر من حالا بردن و قهرمان شدن به نظر من بهترین اتفاق. فرض کنیم شب شب فینال آسیاست، قرار چند ساعت دیگه تو زمین بازی بکنید. چه حسی داری از اینکه تو لباس تیمی که دوستش داشتی قراره تو مهمترین بازی آسیا به میدون بری؟ خب یه ذره بازی سخته، تمرکز زیاد میخواد، از لحاظ بدنی باید خیلی سرحال باشی. حالا ایشالله که میریم فقط بازی رو ببریم، چون یه تک بازیه، تمام وجودمون رو میذاریم، هر اتفاقی هم بیفته مهم نیست، فقط باید بازی رو ببریم. آمد حسین یه قولی هم داده بود که اگه رفتید فینال یک کاری بود. بله حتما، و اول باید صحبت هم بگم که باعث افتخار منه که جلوم حسین و آقا سیده و بقیه بچه ها که همه زحمت میکشیم که بتونیم یه بازی خیلی خوبی انجام بدیم و با قهرمانی تمومش کنیم و در آخر سر هم قهرمان شدیم و جواب بردیم. بله بچه ها مهم حسین رو بزنیم، مهم حسین رو بزنیم، یه سیاوک هم قولشو داده. صد درصد، فقط رو برنامه‌مون رو کنانی، همه با هم فقط می‌خواید کنانی رو ریشاشو بزنید. دیگه خودش گفته ریشامو می‌زنم، موامو می‌زنم، دیگه کافیه دیگه. خب من تو برنامه فوتبال وقتا گفتم که اگه قهرمان بشیم، حالا حسین تو قبل فینال گفته بود که من ریشامو می‌زنم، یه کاری میکنیم که هم ریشاشو خودش بزنه هم ما موهاشو می‌زنیم، موهای سرش. هرچند فرقی نمی‌کنه کی گل بزنه، ولی خب آرزو هر کسی که بتونه گل قهرمانی آسیا رو بزن. اگه قرار باشه یکی از بازیکنان رو انتخاب کنی که پاس گل رو به اون بدی تو فینال آسیا، دوست داری کی باشه؟ خب هنوز ترکیب مشخص نیست، ولی خب تو این بازیکنه که دوست دارم که پاشون به گلزنی خیلی زود باز بشه، مخصوصا تو فینال آسیا دوست دارم آرمان گل بزنه، مهدی عبدی دوست دارم گل بزنه. اگه آرمان گل بزنه آرمانه مو براش میخونی؟ شک نکنید بعد بازی آرمانه رو من خودم واسش تو اتوبوس میخونم. اگر بشه حالا این پیشتاتو از این دعوت کنن به حال بازی ها، مطمئنن روی بخشه برای بازی کنم، و اینکه من فکر میکنم با یه انگیزه مضاعف میتونم بازی کنم، تو زمین حاضر بشم. پیشکسوتای ما هویت باشگاه ما هستن و همیشه جایگاه ویژه دارن، ولی من فکر کنم اینجام یا هر جامی که ما میگیریم برای هوادار است.